سلام، سلام به شما عزیزان در هر کجا که هستید، در هر کجای ایران و جهان که در این ساعت به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشستید. جمشید چالنگی هستم. در ساعت 1 بعد از ظهر واشنگتن، 9:30 شب به وقت تهران و 7 بعد از ظهر به وقت اروپای مرکزی با شما خواهم بود در این شماره از تفسیر خبر. در واشنگتن هوا امروز آفتابی است، اما هیچ نشان درست از سوی هواشناسی منتشر نشده که به اصطلاح این هوا مستمر خواهد بود برای روزهای آینده، بلکه فردا پس فردا نیمه ابری بارانی و هر از چندگاه هم بدون هیچ گونه پیش بینی طوفانی همراه با باران و باد. طنز نویسی در واشنگتن نوشته بود که هوای واشنگتن هم عین سیاست واشنگتن هست. در این شبه از تفسیر خبر با شما عزیزان، همراه شما عزیزان، نگاهی میاندازیم به چند خبر. تا لحظاتی دیگر. خبرها بارها در برنامه من اشاره کردم، آرزوی من و بسیاری دیگه از همکاران ما در رسانه‌های خارج از کشور این هست که امیدوار هستیم روزی همه اخباری که از ایران میرسه به بیرون از ایران خبرهای خوشحال کننده و مثبتی باشه و نه خبرهای غم‌انگیز مثل این خبرهایی که در این بیش از 30 سال ما شاهد بودیم و بازگو کردیم یا منتشر کردیم به انواع مختلف. این گناه ما نیست اگر خبرها خبرهای خوشحال کننده نیست. همچنان که در منطقه هم هست موضوعاتی که متاسفانه موضوعات خوشحال کننده نیست. مشکل فلسطینی ها و اسرائیل مشکل دیرینه و بیش از یک قرنه که اخبار این رویداد همه مثل هم هست توی این بیش از نیم قرن. وضعیت ایران نیز پس از انقلاب متاسفانه چنینه که بیشتر خبرها خبرهای غم‌انگیز و خوشحال کننده هست. از جمله خبر خودسوزی حمید فرخی، دست فروش تبریزی. این اولین بار نیست در ماه در هفته های اخیر که چنین خبری رو ما شاهد هستیم. یونس عساکره در خرمشهر هم چنین سرنوشتی هم خودسوزی، یک دست فروش که به سادگی ما از کنار اون رد میشیم، از کنار دست فروش ها، در واقع کاسبانی که با مختصر پولی که دارند بساطی برای خود به راه انداختن برای در آوردن نون خانواده. اما وضعیت در حکومت نمیدونم، بنابر ادعا حکومت الهی که بیشتر بگیم حکومت الهی فکاهی، ترکیبات مختلفی میشه برش گذاشت. یک دست فروش تبریزی که اعتقادات مذهبی هم داشته در آگهی های مجلس ختمش کربلایی حمید فرخی عنوان شده، ناچار میشه خودسوزی کنه. چه شده؟ ماموران شهرداری رفتن و گاری او رو، بساط او رو جمع کردن و به او پس ندادن. حتی گفته بود اگر به من پس ندیدین به اصطلاح ابزار کسبم رو، خودم رو خواهم کش، خودم رو خواهم سوزاند و چنین کرد.
بهانه ماموران شهرداری فقی برای جمع‌آوری بساط این کاسه به خورده پا چی بود؟ زیباسازی شهر، سد معبر و همه این چیزها. ای کاش چنین چیزهایی بود. اما پیش از همه این چیزها چرا حکومت ایران از خود نمیپرسه که وقتی بر دوش کسانی مثل حمید فرخی، یونس عساکره و بقیه به قدرت رسید، آقای خمینی و پس از او آقای خامنه‌ای و تمام مخلفات ریز درشت اونها، هم از مخلفات کسانی چون هاشمی رفسنجانی، محمد خاتمی، حسن روحانی و بقیه ای که بودن در و هستن، روی دوش همین افراد به قدرت رسیدن، چرا کوچکترین احساس مسئولیتی در برابر اونها نمی کنن برای بهبود زندگی اونها؟ این دست فروش تبریزی به همون اندازه صاحب حقوق هست از درآمدهای ملی ایران که یونس عساکره، که شهروندان دیگه ایران، هم از تبریزی، خوزستانی، بلوچ، کرد، اصفهانی، شیرازی. اما درآمدهای ملی یونس عساکره و حمید فرخی به کجا رفته؟ از آقای هاشمی رفسنجانی باید پرسید، از گروه پشت سر بابک زنجانی ها باید پرسید، از رهبر جمهوری اسلامی آقای علی خامنه ای باید پرسید که هر چنگاهی ظاهر میشه و با طمأنینه سخنانی رو میگه که به هر حال دست کم خود ایشون و مخلفات ایشون تصور میکنن بسیار مهمه، از جمله اینکه بهداشت چیزی بسیار مهمی است، باید بهداشت رو رعایت کرد و از این قبیل سخنان. باید پرسید که چرا یک جوان، یک انسان ایرانی به چنین روزی میفته که وقتی بساط مجموعش چند اندازه قیمت داشت، بسیاری از شما اینو میدونید، نگاه بکنید به بساط دست فروش ها که اطرافتون هست، این بساط رو ازش میگیرن گزمه های فقی، چرا ناچار به خودکشی میشه؟ درآمدهای نفتی و ملی و متعلق به حمید فرخی و یونس عساکره کجا رفت؟ گفتم رفسنجانی ها، خامنه ای ها و بقیه باید بیان و پاسخ بدن. چه شد؟ پرونده بابک زنجانی ها و بقیه سر از کجا در؟ اونها که دارایی های کسانی مثل حمید فرخی رو با یک جابجایی مختصر، زحمت زیادی نده، سر را پیش از ورود به ایران، بازگشت پول نفت ایران، یک انحراف یک میلیمتری کافی است که از مدار استوایی خارج بشه، هر حواله‌ای که هست از هر خریداری، و این یک میلیمتری، اونایی که فیزیک یا هر علم دیگه هست بهتر از من میدونن، این یک میلیمتر در ادامه راه به چند صد کیلومتر و بعد بیش از 1000 کیلومتر میتونه تغییر مسیر بده و سر از بانک های اروپا و آمریکا و جای دیگه در بیاره. درآمد ملی نفت مربوط به حمید فرخی. یادمون نره آقای خمینی وقتی که در بهشت زهرا اومد و اولین نطق خودش رو در بهشت زهرا، که حالا چرا گورستان رو برای اولین سخنرانی خودش انتخاب کرد، بهانه این بود که شهدای انقلاب، حرفی زد که با چنین وعده‌هایی به سر کار اومد، نه تنها مادیات بلکه معنویات شما رو هم بالا میبریم. میشنویم گوشه از سخنان فریبا و فریبنده آیت الله خمینی رو برای هواداران انقلابیش، هم از ماویست و مارکسیست و لنینیست و انواع و اقسام چپ تا
بسیاری از اعضای جبهه ملی و مذهبیون، ملی مذهبیون و از این قبیل که بسیار بودن و هستن همچنان. چه گفت آیت الله خمینی؟ نسلی که نبود با هم میشنویم. برای اینکه زندگی ما بی شما را میخواهیم مرفه بشد، زندگی معنوی شما را هم میخواهیم مرفه بشد. خب این گوشه بود از حرفای آیت الله خمینی برای نسلی که در آن زمان نبود و پس از انقلاب به این جهان آمد زیر آوار آنچه که نسل پیش از او برای نه تنها ساخته بودند که ویران کرده بودند بر سر نسل‌های پس از انقلاب، بر سر کسانی مانند حمید فرخی، یونس عساکره و بسیاری دیگه که در ایران از فقر و تنگ دستی رنج میبرند اما همچنان بر اساس اون مثال قدیمی خود ما با سیلی صورت خودشون رو سرخ نگه میدارن. اما تأسف این هست که گاه این سیلی از طرف مأموران و گزمه های حکومتی است که در واقع وظیفه ندارن جز خدمتگزاری مردم، اما چنین شده در حکومت فقیه آقا بالاسر یا هرچه، اختیار جان و مال و مردم به دست گزمه های و مأموران حکومت فقیه هست. اما عدالت و توازن به هر حال به نحوی برقرار شده، یعنی توازن رو اگه این بگیریم که در دو کفه ترازو باید یک توازنی باشه و همسط باشند، شاید عدالت در جمهوری اسلامی چنین تعریف میشه و چنین استنباط میشه. به این معنا بله، توازن وجود داره. در یک کفش حمید فرخی و یونس عساکره و خیلی کسان دیگه چون اونها و کسانی که وضعیت روزگار معیشتیشون به اصطلاح به گفته خود آمار جمهوری اسلامی زیر خط فقر زندگی میکنن، این یه کفه. کفه دیگه بابک زنجانی که من میگم تمام اون لشکر جراری که پشت سرش بود، لشکر عرض کنم خدمتتون با زنجانی ها و کسانی دیگه مثل آقای رفسنجانی، مهدی هاشمی فرزند ایشون و عرض کنم خدمتتون کسان دیگه ای که پرونده هاشون رو در جنگی که هست، در جنگ بین جناهای مختلف، گاهی پرونده این یکی گاهی پرونده اون یکی رو میشه، گاهی این پرونده ها حالت شناور هم دارن، مانند نمیتونم بگم عروسان دریایی، اما مثل این دلفین ها یا نهنگ ها هستن که از دریا برمیان و دوباره شیرجه میرن در آب. گاهی نهنگ آدم خوار که چه ارز کنم، نهنگی که میلیاردها دلار رو تومه خودش کرده سر بر میاره مثل بابک زنجانی و دار و دستش و بعد دوباره به در آب میرن، یا مهدی هاشمی و بقیه. به هر حال قرار شده که ظاهرا دادگاه کانادایی دنبال این دعوایی که دارن پرونده آقای مهدی هاشمی رو به دادگاه بفرسته. دادگاه مهدی هاشمی خیلی بانمک هست، اجرای عدالت در جمهوری اسلامی، این که شبیه درست دادگاه ها در کشورهای آزاد برگزار میشه، نسبتا با محافظ و فلان و اینها به دادگاه میرن و تلویزیون ها و خبرنگاران و اطراف و در دادگاه یا در رو میبندن بر اساس اون چی که مثل داج سیتی از در فیلم های وسترن قدیمی که هر دو طرف هفتیر دارن، در جمهوری اسلامی هم این هفتیرها پرونده فساد هست که هر ملای از ملای دیگه داره یا هر کارگزار حکومت از اون یکی باند داره. همون داستان احمدی نژاد و این صحبت ها که افشا میکنیم در نتیجه اینا همه آماده شلیک هستن که هرگز هم شلیک نمی کنن، چون این شلیک به زیان هر دو طرف تصور میکنن هست. به هر حال دادگاه مهدی هاشمی رو میگفتیم، این که شبیه دادگاه هایی است که در این زمین ها اروپا آمریکا برگزار میشه. چند پیش اینجا فرماندار ویرجینیا و همسرش محکوم بود
با همین وضعیت گاهی متهم بود که محکومم شدن، به خاطر اون هم تازه 100,000 دلار هدیه گرفته بود، زندان و تمام زندگی سیاسیش به باد رفت. اما خب در ایران نه، فساد یک نهاد، یک ارزش شده، نهادینه شده و هرچه از نظر فساد مالی ظاهرا بیشتر قدرتمندتر خواهد بود. از این حرف که بگذاریم، دادگاه مهدی هاشمی گفتم هنوز آنچنان نهایی نشده و بقیه، ولی خب در همین وسط و میان بسیاری به اعدام محکوم شدن، نزدیک به 50 نفر در یک ماه اخیر در ایران اعدام شدن و این گردن بسیار ظریف هاشمی رفسنجانی و مهدی رفسنجانی، گردن ظریف به یک معنی که دیگه جایی نگذاشتی مستقیم از ظرافت به تنه وصل میشه. این یک طرف قضیه است. یک طرف ترازو حمید فرخی و یونس عساکره، طرف دیگر این توازن عدالتی است و همان مفهوم و وعده ای است که آیت الله خمینی داد. معنی نه تنها مادیات شما رو بهتر میکنیم، بلکه معنویات شما رو بهتر خواهیم کرد. به هر حال این معنویات هم این هستش که باید از مال دنیا گذشت، الفقر و فخری باید نشست و این بخش از روایات و احادیث مربوط به پیامبر اسلام شامل اکثریت ملت میشه، نه البته روحانی، اونی که بار و زحمت اداره امت رو به دوش میکشن، روحانیونی که بار و زحمت بسیاری از مسائل علمی رو تحمل میکنن، از حل مشکلات هسته‌ای و اتمی، انرژی اتمی به نطق قرای آقای احمد جنتی نگاه کنید، آقای احمد خاتمی و بقیه نگاه کنید، نظرات هسته‌ای آقای خامنه ای رو مورد مطالعه قرار بدید، ببینید از اتم گرفته تا یکی از ارکان اساسی حکومت فقیه که همون آفتابه معروف باشه، تمام مسائل رو از ناسوت تا لاهوت خب حل میکنن. این مشکلات وجود داره به هر حال، برای نه تنها به فکر دنیا بلکه به فکر آخرت شما عزیزان نیز هستن این روحانیون. اینه که طبیعی هست که شما پول خودتون رو لابد به نمیدونید چطور مصرف کنید. آقای حمید فرخی و یونس عساکره و بقیه کسانی که در جمهوری اسلامی از فرط فقر قارنشین شدن، بنابراین خوب جمع میکنن زیر نگین رهبری. این هم نوع دیگه زحمت است. با شما عزیزان خواهیم بود در ادامه تفسیر خبر تا لحظاتی دیگر. خب داشتیم اشاره میکردیم در بخش قبلی بخشی از حرفای آیت الله خمینی رو، اینکه نه تنها مادیات شما بلکه معنویات شما رو هم بالا میبریم. بالا بردن معنویات در اون موقع کسی نپرسید که منظور دقیق شما چی هست از بالا بردن معنویات ما، شلوغ بود. در بهشت زهرا بسیاری در اطراف آیت الله خمینی بودن و همه همدیگه رو هل میدادن که برن به پابوسی، به دستبوسی، و بعد از اونم که پیش نیومد، چون باز همین روال ادامه داشت. این بار دیگه احزاب سیاسی، گروه های سیاسی، حزب توده، بخش بزرگی از جبهه ملی مانند سنجابی ها و بقیه و اینها و همینطور فدایان، بخشی از فدایان و بقیه میرفتن به پابوسی. اگر به ذهن کسی هم رسید، شاید فرصتش نبود که برن و بگن آقای خمینی، آیت الله خمینی، منظور شما معنویات رو چجوری میخواید ببرید بالا در ایران؟ ولی به مرور نشون داده شد. دو سه جلسه بعد آقای خمینی که متوجه این سوال
مطرح نشده بود و لابد خود ایشون تکلیف شرعیش میدونه توضیح بده، خب خیلی حرفا زد که شنیدیم و گفتند و از جمله گفت ما این تلویزیونی که هست این مرکز فحشاست، منظور هم خود تلویزیون و هم برنامه‌هایی که برش می‌ذاریم اینطور باشه و بقیه صحبت‌هایی که دیدیم و شنیدیم. در یار رفت ما نمیذاریم مردم اونجا زن و مرد با هم برن، این نشونه‌هایی بود که برای بالا بردن معنویات ملت انقلابی و تقریبا به مرور هاج و واج در سره. حالا از پیامدهای این بالا رفتن معنویات ملت ایران که البته میدونیم یکی شاخه‌هاش هم این هست که زنان خوانندگان زن نمیتونن به تنهایی آواز بخونن، این هم حجتی داره دیگه. مؤمنین در ولایت فقیه چنان حساس هستن و چنان همینطور شیطان در تن و روحشون مشغول فعالیته که آواز زنی میتونه اونها را از تمام اون عبادت و تمرکز منحرف کنه. اینی که به هر حال گفتن زنان نباید تنها آواز بخونن، مؤمنین از راه به در میشن. از پدیده‌های جدید ترانه سرایان هم نامشون برخی ممنوع شده. آقای فرزاد قربانی آمدن و یک مجموعه آواز و بازخوانی ظاهرا کردن زیر عنوان با عنوان آلبومشون تو مرا. تو مرا ترانه معروف بانو مرضیه است، خانم مرضیه، مرضیه ایران. مرضیه جایگاهش در موسیقی ایران کاملا مشخص هست. کسانی چون مرضیه، کسانی چون دلکش، کسانی چون قمر، به هر حال ستاره های تکرار نشدنی در آسمان موسیقی ایران هستند. بانون همچون مردانی چون بنان، قوامی و چند تنه دیگه. حالا این بازخوانی از نکات قابل توجه در همون مسیر بالا بردن معنویات ملت ایران یا همین امت حاج و واجی که اشاره کردیم این هستش که گفتن که نام ترانه سرا رو نباید بذاری رو آلبوم بیژن ترقی. چرا؟ هیچ روشن نیست. آقای قربانی هم در این باره لفظ خیلی خبری است، اظهاراتی کرده. وقتی نشر نوفه به دنبال کسب مجوز برای این آلبوم بود، روزی با من تماس گرفتند و گفتند از آنجا که دولت این آلبوم متعلق به بیژن ترقی است، باید یا از آلبوم حذف شود یا اینکه نام شاعر در آلبوم درج نشود. اینجا یک مقداری آقای قربانی کم لطفی کردن، چون یک پیشنهاد کاملا دموکراتیک به ایشون دادن. به جای یکی نه دو راه حل ایشون گذاشتن. یکی اینکه یا اینا رو حذف کنین این ترانه ها رو، یا ترانه ها رو بذارید اسم ترانه سرا رو نبرید. بیژن ترقی نازنین. ده ها بلکه بیش از ترانه ماندگار در موسیقی ایران داره. شاعر گرانقدر، انسان بزرگوار، در سرزمین خودش باید نامش حذف بشه از آلبوم. یک پیشنهاد میشه که خب بیان و به جای دیدین بعد از انقلاب آمدن و کارهایی رو که هیچ نقشی درش نداشتن. روحانیت برآمده از انقلاب آمد و مثلا فرض کنید دانشگاه ملی رو که با چه زحمتهایی ساخته شد، من هم افتخار داشتم مدتی رو در اونجا دانشجو بودم، دانشگاه ملی تهران رو آمدند و به راحتی اسم شهید بهشتی رو گذاشتم. خیابانی رو که هیچ، حتی اگر آیت الله خمینی یا کسانی دیگه میگفتید از اول تا آخرش بیان برن و اسم محلاتش رو حداقل بگن، نمیدونستن، به راحتی اسمش رو برداشتن و نام آیت الله خمینی و بقیه رو برش گذاشتن. بیمارستان هزار تخت خوابی رو همینطور، مسجد شاه رو که برداشتن و نام مسجد امام برون گذاشتن. از این کارها بسیار کردن، خود شما بهتر از من میدونید. خب اینم کاری نداره، حل به این سادگی در دسترس هست.
ترانه تومرا رو بزنیم، ولی به عنوان ترانه سرا اسمش رو میشه گذاشت مثلا ترانه سرا آیت الله پسندیده، برادر آیت الله خمینی، یا مثلا ترانه دیگه از آقای بیژن ترقی یا موینی کرونشه یا هر کسی دیگه. ترانه غروب کوهستان رو مثلا میشه برداشت، ترانه سراشو اسمش ترانه سرا رو گذاشت موسوی اردبیلی. به راحل ها بسیار ساده است در حکومت ایران. من در حیرت و در هاج و واج هستم که چرا از چنین راحل های بسیار ساده ای استفاده نمیشه کسانی که در ایران حکومت میکنن. مسجد شاه به اون بزرگی رو به راحتی در عرض 2 ثانیه 2 دقیقه نامش میشه عوض کرد. یک ترانه مثل تومرو که کار ساده است، که کاری نداره، این میشه عوض کرد برداشت. بیژن ترقی خیر، شرط سوم این که میتونی چند تا اسم داد، آیت الله موسوی اردبیلی، آیت الله پسندیده و بقیه اسامی، اینها رو میشه گذاشت انتخاب کنید. و آقای قربانی باید گفت راحل ها چنین هست. میشه به همین منوال هم بسیاری از مشکلات فعلی رو حل کرد. یعنی رمان هایی که خاطر اسم نویسنده شون قابل چاپ نیست، نمیدونن، نه اینکه قابل چاپ نیست، مجوز نمیگیره، اسم نویسنده رو عوض کرد. خیلی بسیار ساده است دیگه. اینها چرم ساغری بالزاک رو که سالیان پیش ترجمه شده اجازه ندادن به خاطر نام بالزاک که هرچه که بود در همون سال ها، من یادم از اول بعد از انقلاب، اگر این فرمول کشف شده بود رو قابل حل بود، میشد چرم ساغری بالزاک رو که شرکت نشر کتاب منتشر کرده بود برداشت اسم بالزاک رو و روی اون نوشته شیخ عباس قمی، نویسنده مفاتیح الجن. حل میشد مشکل شرعی، حل میشد و دیگه متهمم نمیشد حکومت ایران بساز، چون راهلایی هست وجود داره که اون که برای کارهای دیگه انجام داده. نگاهی میاندازیم به خبرهای دیگه که داریم. از جمله خبرهایی که هست، ببینید یک نظریه وجود داره که حکومت هایی که میرسن به جایی که کسانی که حکومت میکنن مسئولیت ندارن، یعنی امروز وزیر، فردا ممکنه زندان باشه، امروز سفیر، فردا ممکنه ترور بشه توسط خود بقیه رقبا در حکومت، و امروز وکیل، فردا ممکنه سر از زندان و شکنجه در بیاره. این رو پیش از اختراع جمهوری اسلامی حتی این نظریه وجود داشت که وقتی حکومت ها به اینجا میرسن نشونه به اصطلاح فروپاشی اون حکومت ها میتونه باشه. و در مورد حکومت ایران حالا این اصل صدق میکنه نمیکنه یا هر چه که هست، این نظریه، این بحثیست بماند، اما این نشونه به وفور دیده میشه. کسانی که دست داشتن در به قدرت رسیدن روحانیت شیعه و مخلفات روحانیت شیعه در ایران، امروز بسیاری از اونها در همین دایره قدرتی که وجود داره و به زحمت سعی میکنن بازش کنن، یعنی مایل نیستن حکومت این دایره رو باز کنن و در برگیرنده همه مردم باشه حکومت، یعنی سهیم بشن مردم در حکومت، به هر حال اون کسان بهشون گرفتاری هایی براشون پیش اومد، گفتن نداره، خود شما بهتر از من میدونید. در حال حاضر هم گروهشون در همین درگیری های داخلی مثل گروه رفسنجانی و بقیه، حواشی و حواشی، این گروه درگیری هایی دارن با گروه های دیگه. از اون طرف های احمدی نژاد و دار و دسته ایشون هم خب میدونیم گرفتاری هایی پیدا کردن، معاون ایشون مثلا بازداشت شد و هر چی که هست که خود شما باز بهتر. اما آقای ناطق نوری و حسن خمینی، نوه آیت الله خمینی، اینها رو مانع سخنرانیشون شدن.
انصار حزب الله گلستان استان گلستان در خصوص احتمال سخنرانی آیت الله سید حسن خمینی و حجت الاسلام. اینجا یه اتفاقی افتاد، آقای سید حسن خمینی، حالا این مقام آیت الله چه مقامی هست که آیت الله شده، خب این علما و حجج اسلام مربوط میشیم، من تخصص خاصی در این مورد ندارم. و حجت الاسلام علی اکبر ناطق نوری در یادواره سقوط هواپیمای یاک 40 در درباره فلان، به هر حال رفتن اونجا قرار شده بود سخنرانی کنن، اما مانع سخنرانیشون شدن یا تلاش شده که نذارن اینا سخنرانی کنن. خب این نشونه از چه میتونه باشه؟ خود شما حتما توجه دارین درگیری هایی که وجود داره، اما اینی که این درگیری ها آیا جنبه ملی داره، آیا خواستگاه این درگیری ها این هستش که آقای ناطق نوری و این یکی حسن خمینی، آیت الله سید حسن خمینی، ایشون مثلا از خواستگاه دفاع از منافع ملی مردم ایرانه که با اون یکی جناح مثلا فرض کنید آقای احمدی نژاد یا بقیه در افتاده؟ اینا رو خود شما بهتر از من میتونید تجزیه تحلیل کنید ببینید واقعا آیا نشانی از تلاش برای تأمین هویت ملی وجود داره در میون این درگیری ها یا خیر. پریدن به هاشمی رفسنجانی یا پریدن هاشمی رفسنجانی به اون یکی رقیب در آینه، آیا اینها نشون از دفاع اونها برای منافع ملی مردم ایران داره یا دفاع ها؟ این بس به کنار که هر از چنگای اگر لازم باشه، بله هیچ کس بهتر از ملای شیعه بر منبر نیست که برای مردم اشک ریختن. کار به جایی میرسه که آقای رفسنجانی صحبت از ظلم و ظلم ستیزی میکنه و جناح مخالف، مخالف خودشو در حکومت، اینکه شما فقط مسئله حجاب نیست، ظلم هست، شکنجه هست، فلان هست، جوری که انگاری من و شما بنیاد این شکنجه و این ظلم و اینها رو گذاشت، نه آقای رفسنجانی و بقیه کسانی که در سر کار هستن. انگار نه انگار که در مثال من میزنم، مسئله فقط آقای رفسنجانی خاص نیست، انگار نه انگار که در دوران آقای رفسنجانی هست که قتل‌های زنجیره‌ای، ترورهای خارج از کشور و زندانیان، اعدام‌ها، شکنجه‌ها و همین. انگار نه انگار که آقای رفسنجانی از کسانی بود که بر ادامه جنگ اصرار ورزید و ایران رو به سمتی بود که به گفته آیت الله منتظری با تلفن جنگ رو رهبری میکرد. من عرض کردم خدمت شما که این ملایان خوشبختانه دارای تخصص از ناسوت تا لاهوت هستن، از آفتابه کبیر بگیر کنج حیات تا سلاح هسته‌ای یا انرژی هسته‌ای، این وسط هم کاری نداره. جنگ رو با تلفن اداره کردن بسیار ساده است، آقای رفسنجانی انجام داد، نتیجهش هم دیدیم. به هر حال یعنی حرف من این هستش که تخصص دارن، از هر زمانی که لازم بشه از چنین چیزهایی صحبت کنن، از مردم، از درد مردم، مشکلات مردم، همه اینها میگن، این تخصص. اما به هر حال باید دید در دعوای این بابا آقای ناطق نوری و آن یکی آقای حسن خمینی که امیدواریم مثل آقای احمد خمینی در این جنگ و دعواها حیف و میل نشه و یک شبه از جهان نره، به هر حال باید دید، دقت کرد که آیا انگیزه های این درگیری ها انگیزه هاییست ملی به سوی مردم، دفاع واقعی است، یا نه باز فقر و فلاکت و مصیبت حمید فرخی و یونس عساکره و میلیون ها کسانی که در ایران زیر فقر، خط فقر زندگی می کنند، بهانه و دستاویزی است برای اونها، برای اینکه به عنوان مصالحی برای حفظ کاخهای خودشون استفاده کنند.
پی میگیریم تفسیر خبر رو با شما عزیزان از شبکه تلویزیونی ایران فردا. تا لحظاتی دیگر با من و خان بود خانم محبوبه حسین پور، فعال حقوق بشر، کسی که برادر ایشون اردشیر حسین پور دانشمند اتمی هسته‌ای، دانشمند فیزیک هسته‌ای، به خاطر اینکه حاضر نشد در تولید سلاح هسته‌ای با حکومت ایران همکاری کنه به قتل رسید. محبوبه حسین پور با من و شما خواهند بود تا لحظه دیگر. ترکیه میریم، همراه شما خوش آمد میگیم و سلام میگیم به خانم محبوبه حسین پور. سلام. سلام حضور شما جناب چالندی و همه هموطنانم در سراسر گیتی، ببینید چه در وطن اشغالی. خانم حسین پور عزیز، ما خبری داشتیم، قطعا شما این خبر رو دیدید، حمید فرخی دست فروش تبریزی مثل یونس عساکره دست فروش خوزستانی دست به خودسوزی زد در اعتراض بر آنچه که ماموران شهرداری بر سر او و زندگی او آورد. بله، خبر رو بخواهید چه با کنید حضور شما همکارانتون و بینندگان محترم، اگر که من وضعیت مناسب ندارم چون مسئله حساس بود، شما فرمودین که من آماده بشم برای مصاحبه، اگر فرصت نکردم که آماده بشم و مثل جناب ریاست جمهوری شیخ حسن روحانی گرین نکردم که بیشتر مقبول تب باشم، از این بابت عذرخواهی میکنم. شما به هر حال بانوان تیر هر چه گریم نکنن اینا، خب شاید مستحب باشه. نه؟ آقای روحانی که رئیس جمهوری حکومت فقیه هست دست کم، و یک نکته چون اشاره کرد من اینجا باید اشاره کنم که برخی از ملایان شیعه وقتی به قدرت رسیدن، من فکر کنم تای دلشون خیلی دلشون میخواست که در این سمت و مقام این لباس روحانیت هم نداشتن، چون این سعی میکنن عمامه رو یه مقدار ببرن بالا و بالاتر و این موموها بیاد بیرون و یک اشوه های بفهمی نفهمی هم گاهی وقتا جلوی دور اینها میان تو آینه لابد به خودشون نگاه میکنن، چی میشد این عبا و عمامه رو میذاشتیم کنار رو، حالا رئیس جمهور هستیم یا مثلا این کار هستیم یا اون کاره، به نظر میاد از جناتشون چون به کارهایی دست میدن که قبلا از این کارها نمیکردن، از جمله این که شما اشاره کردین آرایش و عرض کنم فون و از این صحبت رو در حال بشره دیگه، حالا در هر لباده و هر چی که باشه باز انسان ضعف و قدرت های خودشو داره. بفرمید. برای خوب به حال خدارایی و غمزه و غمیش هایی که ما در سران مخصوصا حکومت های دیکتاتوری برای اینکه در دل دوست به هر حیله رهی کنند، در اینجا مسئله دوست مطرح نیست، دل اصلا حامیان خودشون که اینها رو بر مثلا قدرت نگه میدارن و به هر شکلی در تصویر نگه دارن که عمدتاً و همون قدرت های خارجی هستند که قرار بود نه شرقی باشه و نه غربی باشه و حالا شرقی شد و غربی شد و هر جایی شد و به همه شکلی در آمد، جز این که مواضع متحد و موقع مشترک با ملت خود ایران داشته باشه. بله جناب چالندی، از شبت که واقعا این یکی از مسائلی است که ما تو این ایام که از ابتدای سال 94 ذهن ما رو خیلی مشغول کرده که چطور میشه در یک همچین فاصله، اگرچه این فجایع و مسائل بسیار زیاد هست، اعدام ها، دستگیری ها، شکنجه ها، این یک تاریخ 36 ساله داره که هر روز تکرار میشه، اما به طور خاص مسئله خودسوزی و باز به طریق اولاد در صنف دست فروش که از محرومترین و زحمتکشترین و در واقع
آسیب پذیرترین اقشار هستند در همه کشورها و در ایران. و چون که ذهن همه ما مسئول به سابقه هست در مورد خودسوزی یک جوانی که او هم دست فروش بود، محمد بو عزیزی در تونس حدود 5 سال قبل، که همین خودسوزی یک انسان دادخواه و بیگناه منجر به یک موج عظیمی در جهان عرب شد و یک قاره، دو تا قاره رو تحت تأثیر قرار داد. و اما چگونه هست که ما شاهد این فجایع هستیم در کشور خودمون به طور روزانه و انگار که متاسفانه ملت ایران در مقابل این مسائل واکسینه شده و هیچ نوع واکنشی که در خور باشه و اولا یعنی حالت ایمنی ایجاد کنه برای این افراد و ثانیا حالت بازدارندگی داشته باشه برای اجهاق حکومت نمیدونه. من اینجا اجازه میخوام که یک حدیث رو بیارم با تأکید برای این مسئله که این جانب نه متشرع هم و نه محدثه هستم و نه اساسا در این باری معلوماتی دارم. من یک روایت یادم هست که از حضرت علی بیان میشه که تعجب میکنم این در حالا نمیدونم کدوم خطبه حضرت علی هست، دوستانی هستن که من بفرمایید فقط روایت رو اونطور که شنیدید بفرمایید. تعجب میکنم از مردی که تمام روز برای کسب معاش خود و خانوادهش زحمت کشیده و شبانگاه با فرزندان گرسنه‌اش مواجه میشه و با شمشیر آخته بر حکومت بر خلیفه وقت خروج نمی کند. این عین ادبیات است، من به طور یعنی فارسی من ترجمه این رو خوندم، عربیش رو نخوندم. این یعنی دوستان عزیز، هموطنان گرامی، زحمت کشان، مدافعین حقوق بشر در ایران، این یعنی زمانی که شما حقتون رو بهتون ندن بایستی حمله مسلمانه بکنید. این رو حضرت علی گفته، بنده نگفته. خب من اینجا یک نکته رو اشاره بکنم درباره خودسوزی به عنوان یک حربه سیاسی هم. البته در ایران اون چی که اتفاق افتاده در این دو مورد به عنوان اعتراض فقط سیاسی نبوده، منشأ عمیقا سیاسی هست، اما حد از فروشانی بودن که زندگی اونها مورد هجوم قرار گرفته و آسی شدن به سطوح آمدن و چون این عکس العملی نشون دادن. اما در دهه 1960 کاهنان بودایی در تبت که مورد نزاع بود، چین کمونیست و خود تبت برای استقلال، در ایام نوجوانی، حتی میشه گفت جوانی یا نوجوانی دالای لما رهبر کنونی بوداییان در تبت، اینها یکی از ابزاری رو که استفاده کردن کاهنان بودایی آتش زدن خودسوزی بود در بسیاری از کشورهای آسیایی و حتی در مواردی هم در اروپا دست به چنین کارهایی زدن برای جلب توجه بین‌المللی نسبت به مسئله‌ای که دارن. و در اروپای شرقی هم سابقه داشت، به هنگام اشغال چکسلواکی توسط ارتش شوروی و پیامدهای اون بودن، کسانی که نخستین یان پلاش بود، جوان چک، که در میدان وقلافسک نمستی در پراگ خودش رو به آتش کشید و کشته شد در اعتراض به آنچه که نیروهای شوروی بر سر وطن او آورد در بهار پراگ 1960. این نکاتی بود. در ایران ابعاد فاجعه شاید به معنی وسیع‌تر از این ابعاد هست. حمید فرخی میره و زندگی او، بازماندگان او غمگین، بچه های او چه آیندهی خواهند داشت، امیدواریم خانوادهشون رسیدگی کنن که قطعا این سنت پسندیده در میون خانواده های ایرانی همچنان امیدوارم حفظ شده باشه.
به هر حال خانم حسین پور عزیز، از این موضوع که من اشاراتی داشتم از شما نیز میپرسم، اگر آمدن گفتن آقا من به خاطر زیبایی شهر این دست فروش حتی مجوز داشت اما نباید میومد در اینجا، ملکه هست نبوده و ما میخواییم تبریز رو زیبا کنیم، زیباتر کنیم و از این حرف رو از این بهانه ها، یکی این دست فروش نازنین تبریزی ما، این پول و سرمایه ایشون، درآمد ملی ایشون به نظر شما به کجا رفته؟ جناب چالنگی، در مورد بخش اول سوالتون، آیا اگر این ما به عنوان شهروندانی که رفع کار دارن اون منشور کوروش کبیر که ماشاءالله در موردش به هر شکلی هر کسی به نوعی مانور میده، یکی از موارد چهارگانش آزادی برای کار هست، رفع کار هست، خب اینا حق کار دارن، پس میبایستی که یک ساماندهی برای به اصطلاح اون مکانشون، برای اون موقعیت جغرافی کسب و کارشون میبایستی که انجام بشه. اینو به هر این همه تشکیلات عریض و طویل و فلان و چنین و چنان، وقتی که شهردار اعظم مملکت آقای قالیباف میره شهردار نمیدونم افتخاری کربلا میشود و مثلا اونجا رو هم مدیریت کنه، خب پس بایستی که مجموعه های زیر نظر اینها و شهرهای دیگه هم برای مسائل فکر کرده باشن. این یک. اما دوم جناب چالنگی دیگه، شما تجاهل العارف میفرمایید، خب این سرمایه هایی که خود اینها با تبخر تمام برای همه، برای تمام مراکزی که در آشوب و در واقع انحطاط کشیدن امنیت و اخلاقیات و محتوای انسانی منطقه نقش مستقیم دارن، حزب الله و حوثیان و نمیدونم در عراق و اصحاب الحق و این اسامی عجیب غریب که دارن و در همه جا، و دیگه بود که دیگه تا مدتی قبل هم که در ونزوئلا اینها عبورکشی میکردن و برای اونا بسیج میداشتن، در اکوادور خونه میساختن، که واقعا یک چیز عجیبی است که انسان سرش به دوران میفته و اساسا از فکر اینکه اینها با چه وقاحتی میتونن این کارا رو انجام بدن، یک جا آدم حیمون هست. از سوی دیگری که مردم در قبال اینکه چنین حقشون، زندگیشون، امنیتشون و حیثیتشون همه اینها یک جا داره به باد میره و خرج اهداف قهقرایی و خطرناک حکومت میشه، اونها چرا ساکتن و یک اعتراض سازمان یافته و عمیق، نه رو بنایی یا دو ساعت میان تو خیابون بایسی به پلاکارد بگیر و ساکت، اینکه نشد احقاق حق که شما خیابانها رو نباید ترک کنید، ملت شریف. حالا حتما اینجا از بخوام جنم چالنگی، حالا اینجا چهار تا از این معرکه گردان های رژیم میپره وسط که شماها رفتیم خارج و از خارج حرف میزنیم. اولا شخص، اگر مسئله فقط یک شخصه که شخص من باشم که ما هزینه هایی که باید از هرچی که بوده در 30 سال اخیر دادیم، 8 سال قبل هم دادیم، پس که ملت ایران بود. خانم حسین پور، سوال بیشتر این هستش که شما وقتی که میان زندگی یک اینی که مردم چه باید بکنن چه نباید بکنن، خب جنبه های مختلف داره، شیوه های مختلف داره، برخی هم شاید حکومت هم میتونه این رو بگه که وقتی سکوت وجود داره در قراری به معنای رضا هست، عکس العمل نیست. به هر حال اینا بحثایی میشه بعدا ادامه داد. نکته این هستش که ساختار این حکومت به چه شکلی است که یک شغل خوبی است، من اصلا با این شغل مشکل ندارم، اما چرا بیشتر نیروی کار ایران صرف کارهایی مثل دست فروشی میشه؟ چرا اساسا حکومت ایران به این سمتی رفته که ایران رو که از یک کشور رو به توسعه و داشت پایه های اساسیش رو میذاشت برای تبدیل شدن به یک
کشور تولید کننده در زمینه، و ما چون مبتکر نبودیم بدون ایش رو درسی، خب با صنایع شاید مونتاژ باید شروع میکردیم، اما با همین صنایعی که ابتدایی آغاز کردیم ابتدا تونستیم بعد از مدت ها خودرو صادر کنیم، ایران ناسیونال به طور مثال تونستیم چون این کنیم. ولی الان رسیدیم به جایی که از فروشی یا جنس از چین وارد میکنیم، یا قضیه چیه؟ جوان دانشگاهی فارغ التحصیل تحصیلات عالیه ناچار گوشه خیابونی بساطی پهن کنه. من دیدم قهرمان امدی ما هم از ورزشکاران ما در جایی دست فروشی میکرد. بفهم جناب طولانی، عمده‌ترین تفاوت و اولین و مهمترین تفاوت بین سیستمی که سیستم گذشته که مثال‌های در موردش آوردیم این هست که اون حکومت احساس نمی‌کرد که به اصطلاح ایران رو اشغال کرده، یعنی کشور ایران، ملت ایران و منابع ایران غنایم جنگی اونها نبودن. اما از ابتدای بلوای 57، از همون روز 22 بهمن، من که اول عوایزم به مؤکدن میگم هموطنانم در وطن اشغالی، برای اینکه به این مسئله به طور تجربی ایمان پیدا کردم و میلیون ها نفر میگم همین اعتقاد رو داره، برای اینکه ما یعنی ایران رو و منابعش رو به عنوان غنیمت جنگی به دست آوردن این گروهی که بر ایران مستولی شد حکومتشون، همین حکومت فاشیست مذهبی و تمام ایالی اون. در نتیجه اینجا بحث بر سر ایران این هست که ملت ایران اینا خودی نیستن، دلیلی نداره که مشاغل کلیدی اساسا نمی شاخه کنید، اصلا دست فروشی در کشوری با منابع مثل ایران ببینید که چقدر واقعا مزهک هست، چطور هست که اینا جمع دسته، چه نمیتونه طرف چون دست فروشه، چرا حداقل یک اون چیزی که در فرمه دکان، یک مغازه، یک سقفی نداره که همین اشیاء مختصر رو در یک مکان محقر ثابتی بفروشه. و این قشن هم واقعا بسیار هم یعنی از نظر کمی به سرعت هم داره فراگیر میشه، یعنی به محض اینکه طرف میخوره به مسئله واقعا فقط صد جوع روزانه تصمیم، یعنی چاره دیگه نداره جز اینکه بره یه سری اشیایی، یه سری مواد خوراکی، یک شتا کالایی رو بخره بره یک گوشه وایس بفروشه، فقط برای اینکه مجبور نباشه دزدی کنه، فقط برای اینکه قوت لایموت روزانه خودش رو و حالا فرزندی، خانواده کسی رو داشته باشه تامین کنه. و به همین دلیل بسیار ساده و بسیار غم‌انگیز هست که ما شاهد این هستیم که دست دستگاه خیلی زیادن و یعنی روزانه دوچار مسئله گذران میشه، میره و همین کار انجام میده. بسیار سپاس بسیار داریم خانم محبوبه حسین پور، امیدواریم در برنامه های دیگه با وقت بیشتر با ما و بیننده تفسیر خبر باشه. با سپاس از شما. سپاس از شما و همه همکاران. در این زمینه پدیده دستفروشی یا گسترش این پدیده، چون این پدیده جدیدی نیست، در ایران بود، در تمام اقتصادهای دنیا هست، در همین واشنگتن هم هست، در حاشیه در کمتر از یک مایلی کاخ سفید هم میبینیم هستن دست فروش های. اما نظم و نظامی داره، اما اون دست فروش اگر مجوز داره دیگه مورد اهانت و مورد مصادره قرار نمیگیره. شما تمام کارخانجات صنایع رو مصادره کردید، مانده بود همین بساط خرد و ریز حمید فرخی و عساکره نازنین در خرمشهر، یونس عساکره، از کارخونه ها آغاز کردید و صنایع ایران رو از کار انداختید عملا با مصادره ها، با کار مصادره رسید به خلع سلاح زندگی، خلع معاش حمید فرخی نازنین دست فروش تبریزی. به خانواده او تسلیت میگیم، همدرد و همغم اونها هستیم.
همچنان که هم درد خانواده یونس عساکری. به پایان این برنامه تفسیر خبر میرسیم. با امید به فردایی بهتر، با برآمد آفتاب از فراز البرز، سند و سبلان و آسماری، کوهساران دلهو، دراک و زبرس و تابشان بر فردا ایران زمین. روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار.